على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا. 17 نمود صدقه که با پول هیچ علاقه ندارد. به نام خداوند بخشنده و مهربان. صدقه نه فقط دادن مبلغ می باشد. ما اکثریت در این فکر هستیم که از جیب خود به کسی مبلغ می دهیم، این صدقه است. ولی باز بسیار دیگر راه های صدقه هم موجود هست. در این نوار ما 17 نمود صدقه را در اسلام دیده می براییم که می توانیم در حیات خود به دیگران بدهیم که اینها به مبلغ هیچ علاقه ندارند. یکم، دعا. در حق انسان‌هایی که آنها را دوست می‌دارید دعا کنید. اینچنین در حق کسانی که از شما دعا می‌پرسند. دوم، علم. علم خود را به دیگران آموزید. سیوم، مصلحت خوب. به برادران خود مصلحت‌های خوب و نیک بدهید. چهارم، لبخند. وقتی که به انسان‌ها روبرو می‌شوید لبخند بزنید و خوشی‌ها را به آنها بخواهید. پنجم، یاری. انسان‌ها را در مشکل‌هایشان یاری رسانید. ششم، وقت. وقتی خود را در پیش والدین و عائله خود گذرانید. هفتم، تربیت. فرزندان خود را تربیت کنید که انسان‌های خوب شده فایدهشان به مردم برسد. هشتم، صبر. در تمام حالت‌ها صبر بکنید. نهم، خاطر رسان کردن. دوستان خود را خاطر رسان کنید. از الله بخواهید تا آنها را اصلاح کند. دهم، از کار بد باز داشتن. انسانها را از کار بد و ظالمی باز دارید. 11، با نرمی سخن گفتن. به مردم دغلانه صحبت نکنید. 12، خطاگی انسانها را عفو کنید. ببخشید آن کسانی که از شما بخشش میپرسند. 13، کلانسالان و خردسالان را حرمت کنید. 14، در شادی دیگران شاد باشید. در موفقیت دیگران خرسند شوید. 15، به عیادت بیماران بروید که این یکی از سنت‌های پیامبرمان صلی الله علیه و سلم می باشد. 16، از راه چیزی که مردم را آزار می دهد بگیرید به مانند سنگ، خار و غیره. 17، همسر خود را خورانید. حتی لقمه‌ای که با دستان خود به دهان همسر می گذارید این صدقه حساب می شود. برادران و خواهران عزیز، این بود 17 نمود صدقه و این چنین باز راه های صدقه بسیار هستند اگر انسان نیت خیر و نیت نیکو داشته باشد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بدا وضيئا كالنجوم تألقا وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله.